زیارت سیر کاظمه میخوام. آقا الان خیلی ها اومدن حرمت دارن به سر و سینه میزنن، خیلی هم رفتن حرم پسرت، آخه ماه رجب داره تموم میگن زیارت مخصوصه، خودمونو برسونیم مشهد امام رضا. اما من جا موندم، نه کاظمین اومدم نه مشهد رام دادن. قبول کن منم دوست دارم، منم عاشقتم، منم دلم برات پر میکشه، قربون اون ساقهای له شدت برم. چی شد؟ دلمون امام رضایی شد، قربون کبوترای حرمت امام رضا. مجلس پدرت صاحب عزا تسلیت آقا، با پیکرش چه کرده تب تازیانها، با حال خسته گوشه زندان چه میکشید. یه مظلوم ما از زندان بیرون نیومد، مگر اینکه یه وقت در زندان باز شد فهمل علی نعشه، بدن نازنینش رو روی تخت پاره گذاشتن. اینقدر زندان بهش سخت گذشت، مرحوم صدوق در عیون و اخبار رضا روایت کرده، رو به قبله کرد نماز خوند، بعد دستای نازنینش رو بلند کرد، یا سیدی نجنی من حبس هارون، دیگه نجاتم بده. و خلصنی من یده، منو از دست هارون نجات بده. آقای مهربونم ای پسر زندانی فاطمه، یه عرضی دارم، یه حاجتی دارم، دلم میخواد صدای غریبی منو بشنوی. آقا من زندانی نفس اماره‌ام، یه ماه رجب دیگه تموم شد، معلوم نیست سال بعد ماه رجب زنده باشم، یه آقایی برا من بکن، من از دست خودم خستم. آقای من اگه بخوای قسمت بدم باشه، من بلدم به حق نازدانت علی ابن موسی رضا یه فکری به حال من بکن. یا باب الحوائج یا موسی ابن جعفر،